सलाम उस पे शहादत है जिसका नक्श दवा, सलाम उस पे दिया जिसने जिंदगी का पयाम, सलाम उस पे के जिसने बचा लिया इस्लाम। چون این مطلب رو شنید خواه یا انسان معناش چیه و فهمید چه خبر می شود کربلا و حسین در این کربلا چه امتحانی می‌دهد و این امت نامسلمان چه می‌کند، نالان و غمگین شد. شما خیال می‌کنید که کربلا از سال 61 هجری معروف شده؟ کربلا قبل از خلقت آدم معروف بوده. شما خیال می‌کنید قضیه ابا عبدالله از سال 61 هجری به بعده؟ نه، ماجرای ابا عبدالله را آدم می‌دانست و گریه کرد. او هم گریه کرده، جناب عیسی هم گریه کرده، جناب زکریا هم گریه کرده. اون وقتی که وضعیت کربلا را جناب زکریا مطلع شد، 3 روز از عبادتگاهش بیرون نیامد، با هیچ کس حرفی نزد، به هیچ کس اجازه نداد به بر اتاقش وارد شد. 3 روز گریه و شیون، 3 روز زاری و قصه. با الها این مصیبت عظیم که برای فرزند حبیبت پیش می آید، آیا جامعه این مصیبت بر تن نازنین پیغمبر حبیب تو پوشانده می شود؟ بله، این چنین خواهد شد. اگر این راه رو نمی رفتن که تو عاشق اسم اونها نمی شدی. کاری می کنن غم و قصه بر قلب زکریا جاری می شود. اینجا زکریا انس با این اسماء طیبه پیدا کرده، منزلت اونها را فهمیده، ارتفاع مقام اونها را درک کرده. خب علالقاعده که میداند این ارتفاع قسمت اعظمش مال ابا عبدالله. اینجاست که جناب زکریا یک درخواست از خدا میکنه. درخواست این است که خدایا به من فرزندی عطا کن که اون مصیبتی که بر حسین وارد می شود بر او هم وارد بشود و من اون لباس و مصیبتی که بر قامت حبیب الله پوشانده می شود بر قامت من هم پوشانده شود. همه اینا رو گفتم برای اینکه چند آیه براتون واضح تا بفهمیم که حسین کیست و چیست. تا از بیان جناب صاحب الامر امام زمان، اگر امام زمان به سند معرفی جدش نبود که من و تو میتوانستیم به این معارف دست پیدا کنیم، که من به خود اجازه میدادم که بگویم کاف ها یا عین صاد چیه، او به ما یاد داد. حالا همین رمز رو خدا تو قرآن آورد. کاف ها یا عین صاد ذکر و رحمت ربک زکریا بگه. رحمت چیه؟ این روایت داره میگه زکریا از خدا خواسته بهش فرزندی عنایت کنه که مقداری از آنچه حسین کشیده و دیده اونها رو ببیند و بچشد. یحیای زکریا رحمت خدا، اما یحیای سربریده. یعنی زکریا تو بخوایی به مقاماتی برسی باید طلب فرزندی کنی، این فرزند بیاید با تواریخ مبارزه کند، جان بدهد، سرش بریده بشود تا بشود رحمت. جناب یحیی میشه رحمت خدا. در زیارت ابا عبدالله میخوانیم السلام علیک یا رحمت الله الواسعه و یا باب نجات الامه. یحیی رحمت میشود، حسین رحمت واسعه میشود. آیات رو ببینید چه زیباست. ذکر رحمت ربک عبده زکریا اذ نادی ربه نداء خفیا. یک درخواست، یک ندای خفی کرد آهسته.
فهم العظم منی و استعل الرأس. که با خدایا من پوکی استخوان گرفتم، استخونام دیگه طاقت نداره، محاسنم هم سفید شده. ما آیات تقدیم میکنم، یادتون باشه کن به دعای که رب شقی، یا خدایا من هر وقت چیزی از تو خواستم تو منو محروم نکردی، یا لدن که ولی یا یرسونی و یرس آل یعقوب. سلام سبت نبی ناسخ شہنشاہی، سلام شم امامت چراغ آگاہی.